سلام دوستان، من اومدم با یه ویدیوی دیگه. امروز تو استان کوهگیلوبوی رحمتم. الان 50 کیلومتری شهر یاسوجم، تو جاده اصفهان به یاسوج. میخوام برم غار دهشیخ. غار دهشیخ که کنار شهر پاتاوه است، که خود شهر پاتاوه با یاسوج 50 کیلومتر فاصله داره. میخوام برم از این غار بازدید کنم. الان شالیزارای برنج رو میبینید تو جاده اصفهان به یاسوج. لطفاً تا انتهای ویدیو جذابم همراه باشید. بریم ببینیم چی میشه. غار توریستی دهشیخ در 3 کیلومتری شهر پاتاوه که حدوداً 40 کیلومتری شهر یاسوج، تو جاده اصفهان به یاسوج. من بلیط رو خریدم از بلیط فروشی. از اینجا قبلا پاترول می اومده میرفته بالا، مسافران میبرده بالا این یکی که حالا گفتم پاترول نیست، من با ماشین خودم دارم میرم. خب حدود 600 متر با ماشین میرید بالا، بعد به سنگفرش که رسیدید ماشین رو پارک کنید و بقیه‌اش رو پیاده برید. خیلی شیب مسیر زیاد و پیشگردی شد. خب دیگه اینجا رسیدیم محل پارک ماشین. خب رسیدیم به اینجا، ماشین رو اینجا پارک کردم. اینجا تو ارتفاع گفت به سنگ فرش که میرسید دیگه بالاتر نرید. این مسیر رو باید پیاده بریم تا برسیم به غار دهشیخ. این منطقه طبیعت فوق‌العاده زیبایی داره، همش پر از جنگل کوهستان. اون دورم که شالیزارای برنج می‌بینید. از سمت اصفهان که میاید اطراف جاده به سمت یاسوج همش پر از شالیزار برنج، یه جورای شبیه شماله. هوام گرمه امروز. که تیره سال 1401. ریزگردام که هوای اکثر استانهای غربی آلوده کردن. میبینید کوها درست پیدا نیست، خاطر ریزگردایی که از غرب ایران وارد میشه. تا اینجا رو پاترول میاره، از در بلیط فروشی تا اینجا رو با پاترول باید میومد. دیگه از اینجا بعدم که باید پیاده بریم. این غار به تازگی چند سال کشف شده، معروف به غار علی صدر 2. مسیرش هم دیدنی. حالا داخل غار احتمالا میریم، نور کمه. اگه بچه خوب فیلم گرفت خیلی خوبه. منتها این مسیرش هم دیدنیه. یه جاده کوهستانی تو جنگل میاد.
از کنار جنگل های بلوط. صدا رو گوش کنید. خب رسیدیم ورودی غار. سلام علیکم. این بلیط خدمتشون. خیلی چه خوراکه. خفاش.
اینجوری که من سوال کردم یه چوپونی اینجا رو اتفاقی کشف کرده سال 1387.
خسته نباش. اینجا چجوری کشف شده؟ اینجا سال 87 توسط یه چوپون کشف شده. گوسفندش اومده بود این بالا تو کوه، بعد دنبال گوسفنده اومده اینجا رو کشف کرده، پیدا کرده. یه سوراخ خیلی تنگ و باریکی بود. درست. این قسمت هم چون قبلا سوراخ رو باید سینه خیز می اومدیم داخل، دی چوپونه هم کنجکاوی از سر کنجکاویش سینه خیز اومده داخل، اینو پیدا کرده. که اینطور دست شما در نکنه. لطف کنید. متشکرم. خدا حافظ شما. برمیگردیم به سمت موشی. خب غار دهشیخو کامل ویدیو گرفتم. غار جالبی بود. امیدوارم از دیدن ویدیو هم لذت برده باشید. لطفا اگه ویدیو رو دوست داشتید کانال رو حمایت کنید، ویدیو رو لایک کنید، چون من همش از اینجور ویدیوها میذارم. هر جا که باشه، با تور، تنهایی، بیرون شهر، روستا، جاذبه طبیعی، مکانهای تاریخی، از همه میرم فیلم و ولاگ تهیه میکنم همراه با اطلاعات کامل. پس لطفا کانال رو حمایت کنید، ویدیو رو لایک کنید و تو کانال سابسکرایب کنید اگه تا الان سابسکرایب نکردید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.